با عرض سلام به شما بینندگان محترم، نوید محمدزاده هستم با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید. خب در ادامه برنامه‌های زنگ سلامت امروز برای شما در رابطه با یه آسیب دیگه حرف میزنم به اسم کارپل تونل سیندروم. خب همینجوری که از اسمش پیداست، کارپل یعنی در اصطلاح علمی دست و کارپل تونل سیندروم وقتی که ما به این قسمت مچ دست نگاه بکنیم در واقع از اینجا میبینیم که این دو تا استخوان ساعد میاد اینجا و یه سری استخوان‌های کوچکی اینجا داریم که اگه نگاه بکنید این دو تا استخوان بغلی یه زائده‌ای دارن، یکی دو سه تا استخوان هم زیرشه. اینجا یک سوراخی دارین میبینین که به همون تونل میگن. بعد اینجا یه لیگامنتی هست که به اسم کارپل لیگامنت هست و ترانسفرسوم لیگامنت و این از اینجا اینو کاور میکنه. در واقع اگه نخوایم نگاه بکنیم یک سوراخی اینجا میبینیم که بهش میگن تونل. حالا از این تونل چی رد میشه؟ عصبی که همونجوری که در برنامه مختلف گفتم یه سری عصب ها، سه تا عصب در واقع، نروس میدیانیس، اولناریس و رادیالیس، از اینجا میرن به دست که عصب میدیان از داخل این سوراخ رد میشه. پس به این سیستم که اگه نگاه بکنیم این عصب میدیان که در واقع از C5 مهره شماره 5 ستون فقرات گردن تا T1 توراسیک شماره 1 این شاخه های عصب از اینجا با همدیگه میان و در نهایت میره به دست و از داخل این تونل رد میشه و یه سری هم تاندون های این مایچه ها که در واقع از اینجا میان، از این جلو دقیقاً اگه بخوایم رو دست نشون بدیم همینجاست. شما اینجا رو فشار بدین، اگه احیانا یکم درد داشته باشین میتونی نتیجه اینو بگیریم که شاید کارپل تونل سیندروم داشته باشین. که حالا این کارپل تونل سیندروم چجوری به وجود میاد؟ معمولاً به خاطر کارهای تکراری مثل کامپیوتر که این روزا خیلی مشکلات زیادی برای کل بدن به وجود میاره، من جمله کارپل تونل سیندروم، و همچنین در ورزش‌های مختلف و اسپورت و غیره تراما میتونه آسیب ایجاد بکنه و یا مثلا افتادن روی دست به شدت زمین خوردن و یا در بعضی از مواقع هم تحقیقات نشون داده که به خاطر پاسچر اشتباه. خب این وقتی که عصب از اینجا میاد از اینجا رد میشه، وقتی که این بدن ما اینجوری خم بشه به جلو، فشارهایی که توی ناحیه سینه جلو جمع میشن میتونه فشار بیاره به عصب. البته باز باعث اینجا دقت بکنیم که ببینیم آیا در تشخیصمون آیا این عصب اینجا واقعا درگیر شده توی این تونل یا یک جای دیگه‌ای در این مسیر یا تو خود گردن. ولی خب چون رشته عصبی که از اینجا میاد اگه تو گردنم باشه میاد به دست و یا خود اینجا هم میاد به دست، ببینیم باعث ما بتونیم اینو خوب تشخیص بدیم که برای این باعث پیش همکاران فیزیوتراپیست بریم. خب حالا این کارپل تونل از اینجا که رد شد از این تونل میاد به این انگشت شست و انگشت سبابه، انگشت وسط و نصف انگشت رینگ فینگر در واقع. پس این انگشت این و نصف داخلی اینو در واقع این قسمت دست و این عصب میدیان اینرویت میکنه. معمولا خب میدونیم که وقتی ما میخوایم این حرکت رو انجام بدیم باعثی از طرف مغز این پیام از عصب بیاد به این بافتای مایچه بگه حالا شما خم بشین یا راست بشین. خب این یه مقداری در رابطه با آناتومی و نحوه تشخیص و نحوه چگونگی به وجود آمدن این کارپل تونل سیندروم بود. این آسیب عصب میدیان یا درگیری و ترپ شدن عصب میدیان در این تونل بود که برای شما توضیح دادم. برای تشخیص هم خیلی وقتا MRI میگیرن یا اسکن میکنن، ولی با 4 تا تست ما میتونیم اینو تشخیص بدیم که بهتره پیش همکاران فیزیوتراپیست برید که میتونیم از این تستا از فالن تست نام ببریم که دستا رو اینجوری میذارید به هم دیگه، شونه ها در این حالت و اینو
میتونیم تست بکنیم که آیا کارپال تونل سیندروم داریم یا نه. و یا در این حالت نگه میدارید، اگه تا چند ثانیه نگه میدارید، اگه به خاطر کمپرشنی که اینجا وارد میکنه شما دردی حس کردین و یا در خیلی از مواقع حتی باعث ضعیف شدن این بافت مایچه اینجا میشه، حالت مورمور شدن، بی‌حسی در این سه تا انگشت حس میکنید، ضعف قدرت این سه تا انگشت و یا نوشتن بر فرض براتون سخت میشه و در خود همینجا مچ دردم در این جلو شما دردی حس میکنید که میگم برای تشخیص بهتره پیش یه همکار ارتوپد یا همکار فیزیوتراپیست برید تا با تست های مختلفی که دارم برای شما این آسیب رو تشخیص بدن. در یه سری از مواقع اینجکشن میزنن، دوباره استروید و کورتیزون و غیره، و در این مورد جراحی معمولا زیاد انجام میشه به خاطر اینکه این لیگامنتی که به عصب فشار میاره تقریبا یه جورایی میچسبه که واقعا به خاطر فشارهای بیش از حد دکتر تشخیص میده جراحی بکنه. ولی بازم بهتره عجله نکنید برای جراحی، که اگه با تمرین و روش‌های فیزیوتراپی بهتر نشد همیشه برای جراحی فرصت دارید. از نظر مقالات علمی هم باز مقاله خیلی در این مورد زیاده، میتونید به مقالات آقای وانر اتال نگاه بکنید، مطالب خیلی خوبی برای شما ارائه دادن که کسانی که اهل مطالعه هستن میتونن در این زمینه مطالعات خوبی هم داشته باشن. خب دیگه بعد از این مطالب مقدماتی میریم یه سری تکنیک های درمانی فیزیوتراپی رو برای شما نشون میدم که خودتون میتونید در خونه انجام بدین. ولی اگه احیانا این درگیری و التهاب و ناراحتی زیاد باشه و وخیم باشه، بهتره حتما پیش یکی از همکاران فیزیوتراپیست برین تا معاینه بکنه و درمان خاص مربوط به شما را نشون بده. خب حالا دوباره از اما خانم کمک میگیریم برای نشون دادن تمرین‌های کارپال تونل. یکی از بهترین کارهایی که میتونید بکنید قبل از شروع تمرین‌ها اینه که اول پاسچر و فرم بدنتون رو درست باشه. همین که گفتم اگه این شونه ها به جلو خم بشن اینجوری بشه که معمولا به خاطر کامپیوتر و کارهای دیگه میتونه به وجود بیاد، با فشاری که در این ناحیه جمع میشه میتونه به این عصب فشار بیاره و التهاب ایجاد بکنه در دستتون. به همین خاطر همیشه صاف وای میستین، آپرایت، شکم رو یه ذره میدین تو و بدن صاف و شاغول باشه که این نیروها خوب کارشون رو انجام بدن و فشار بیش از حد به این ناحیه نیاد. خب در کنار این فرم بدن و تقویت این بافت‌های مخصوص فرم بدن که میتونید باز به تمرین مختلف رجوع بکنید و پیدا بکنید برای پاسچر بدن ما زیاد داریم، مخصوصا ناحیه گردن شونه، یه سری کارهای دیگه باید بکنید که بدنتون موقع تایپ کردن صاف باشه. معمولا یکی از بهترین حالت‌ها اینه که دست در این حالت باشه که این بازوی شما در این حالت صاف باشه. اینجوری اگه باشه باز کمپرشن ایجاد میکنه اینجا، یا در حالت‌های مختلف این وزن، همونجوری در برنامه کامپیوتر گفتم 2/3 این وزن بدن شما بایستی روی میز باشه که فشار اینجا، ببین الان مشخص شد، قشنگ من اینجا بود آوردم اینجا، این ریلکس شد، این فشار اینجا بیفته روی میز و 2/3 ساعد شما روی میز باشه که فشار باز به اینجا نیاد. و ده‌ها تمرین و تکنیک دیگه برای کامپیوتر که در برنامه مخصوص اون داشتیم. خب برای اونم باز همون که اشاره کردم اون فالن تست رو اینجوری میگیرید. اگه در این حالت درد داشتین یا برعکسش در این حالت درد داشتین مشخص میشه که این کارپال تونله. یه نکته هم بگم برای کارپال تونل، در اون اوایل 1-2 هفته اول میتونید بریس ببندید. یک مچبندایی هست که میتونید ببندین قشنگ اینو، مخصوصا تحقیقات هم گفته حتی تو شب هم ببندین که برای اینم باز تحقیقات ثابت کرده که چون شب مچمون میتونه در یه حالتی بیفته که فشار بهش وارد بشه و جلوگیری میکنه و همچنین حرکت‌های اشتباه و ناگهانی را جلوگیری میکنیم. برای شروع با یه سری تمرین‌های اون کافیه مرسی نرم کننده همیشه شروع بکنید. قشنگ دستاتون رو مشت میکنید و در این حالت میچرخونید یه 20 دفعه که اون خشکی و کوفتگی این بافت‌ها رو میبره و بعد برعکس
اینا رو میتونید روزی یکی دو دفعه انجام بدین، خیلی راحتن. بعد بالا و پایین، دستاتون هم اینجوری صاف باشه. آفرین. بالا و پایین و بیرون و داخل میبرید که اینا رو در برنامه‌های مچ دست رو داشتیم. اگه باز آسیب‌های دیگه مچ دست دارین، در رابطه با اون تشخیص هم اشاره بکنم که این فقط یکی دو تا آسیب در رابطه مچ نداریم. هر کدوم از این استخوانایی که نشون دادم میتونه غضروفشون آسیب پیدا بکنه، باعث بلاک این کارپال تونل بشه و به همون خاطر ما با انجام یه سری، حالا ما اینو یکم در بیاریم از اینجا بدیم بالا. ببینید اینجا ما با یه سری تکنیک‌های دست که پالپیت میکنیم، اگزم میکنیم، قشنگ متوجه میشیم که تمام استخوان‌ها سر جاشون هستن یا نه. بعد یه سری تکنیک‌ها، بعد تراکشن یه تکنیک خیلی خوبیه که میگیریم اینا رو میکشیم، دست رو نگه میداریم، اینو شل کن. آفرین. نگه میدارید 30 ثانیه، خودتون میتونید انجام بدین. بعد این انگشت رو میگیرین، میکشی، نگه میداری، همین که گفتم این انگشت و این تو و نصف این تو کارپال میدیان که درگیر میشه مشکل. بعد اینو میگیری، میکشی، نگه میداری. خیلی تکنیک‌های خوبی هن، حتی مشکلی هم که نداشته باشین باز خیلی خوب. الان ببینید دوربین نشون بده، اینجا رو قشنگ من میکشم، از اونجا فاصله میندازه بین استخوان مچ دست که اون باعث آرام شدن بافتا میشه و همچنین فشار رو از روی اونجا بر میداره. قشنگ میبینید که چقدر حرکت میکنه. بعد از اینا یک سری تکنیک های فریکشن انجام میده. اینجا بشینید ما ببینید، خودتونم میتونید انجام بدید. من حالا نشون میدم. این دست رو میذارید روی اینجا، انگشت شست دیگه رو بیار اینجا بذار. آفرین. در این حالت میرید و میایید. اینا رو صاف بکن جلو، یواش یواش. آفرین. و بعد اینجا میذاری، قشنگ اینجا خود تونل الان اینجاست، خیلی نرم که باعث میشه اون التهاب لیگامنتی، ترانسفورسوم کارپال لیگامنت از بین بره، کمتر بشه و کوفتگی اینا. بعد حتی میتونید تمام اینا رو با دستتون اینجوری ماساژ بدین و یواش این بافتای تاندونایی که از توی اون تونل رد میشن ریلیز بشن. قشنگ اینجا رو فشار میدی و نگه میداری. یواش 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 نگه دار. آفرین. یواش. بعد میان اینجا فشار میدین، نگه میدارین، قشنگ اون تاندونا و مایچه ها رو حس میکنید. بعد کم کم میایین تا پایین. بعد دوباره همون کششی را انجام میدیم. حالا اون هم تستش بود، هم تمرینشه که میتونید در حالت نشسته و یا یکم میاریم بالا، شونه ریلکس. آفرین. نگه میدارید در این حالت یه 20 ثانیه و تکرار میکنید 3-4 دفعه. بعد یکی بعدی، پاشین سر پا لطفاً. در این حالت 2 تا کشش برای کارپال تونل نرو میدیان هست. دستتون از اینجا خم میکنید تا عقب، بعد یواش یواش میایین تا جایی که در این حدودا معمولا بیشترین کشش رو تو دستتون که اون عصب در واقع حس میکنید. وقتی که به اینجا رسیدیم بعد گردنتون رو خم میکنید به این ور، در واقع دست رو خم، الان من ببین حس میکنم، بعد گردنم اضافه میکنید میبرید به اون ور که تمام اون عصب میدیان الان داره کش میاد. یکی بعدی، در این حالت دست رو میارین به این موقعیت و بعد میچرخونید به عقب و کش میاری. حالا گردنتون رو خم کنید به اون ور دوباره، نه از بغل. آفرین. این کششی ها را در اولش زیاد فشار نیارید، معمولا تا جایی که درد به اندازه 2، 3 و 4 حس بکنید، بعداً کم کم میتونید بیشتر ببرید و در آخرش دیگه فرض کنید این دست من دیواره، به دیوار تکیه دادین و اینو در این حالت کش میارین که عصب میدیان رو کش میارین شما. اینا همه باعث میشه که این فشار روی اینجا کم بشه و شرایط رو فراهم بکنید که بهبود پیدا بکنه. یکی بعدی، دستتون رو میذارین روی میزی جایی، فشار اولش زیاد نیارین، بعد کم کم یکم سر و سینه رو میکشید به عقب که این کشش خیلی خوبی در اینجا هم برای عصب میاره، هم اون جایی که کامپرس شده را باز میکنیم در واقع و هم که این بافتای جلوی دست شما کش میاد که خیلی مؤثره. خب اینا تقریبا در اون مرحله‌ای که التهاب بالاست اون 1-2 هفته اول انجام میدین و در کنارش هم ریلکس پلیز
یکی دو سه تا تمرین برای گردن و شونه، بالاتر بالاتر، بالا بالا، آفرین. اینا رو انجام میدین که باعث کم کردن فشار در این ناحیه گردن شونه باشه که خیلی مؤثره. همونجوری که گفتم احتمال داره که تشخیص درست انجام داده نشده باشه و این درد از گردنتون بیاد و اگه اینا رو هم در کنارش انجام بدین هیچ ضرری نمی کنید. بعد اینکه اینا رو انجام دادیم در اون یکی دو هفته اول، بعد میریم یکم درد کمتر شد، خود به خود حس میکنید، میریم سراغ یه سری تقویتی‌ها که این بافت‌هایی را که این عصب اینرویت میکنه، پیام بهشون میده، تقویت بکنیم که ریکاوری کامل داشته باشیم. برای اینم میتونید از یه سری وسیله‌های مختلف استفاده بکنید که یکی اولیش یک انبر مانند اینجوریه که اینو میگیرید و فشار میدید. آفرین، فشار بدین و شل کنید. یه 10 تا در اون چند روز اول انجام بدید و تمرینات تقویتی هم یه روز انجام بدین، یه روز استراحت کنید و همینجوری میرین به جلو. بعد 2 هفته برفرض به جای 10 تا میکنین 2 تا 10 تا. اینم خیلی بعضی وقتا یه توپی هست که الان من نمیدونم سر فرصت نشد پیدا بکنم توپ را، با اون توپ ها میتونید فشار بدین و باز بکنید. حتی توپ هم ندارید، همینجوری دستتون رو مشت بکنید، باز بکنید. خیلی راحت اینا تمام باعث میشه که علاوه بر این که آسیب بدتر نشه، جلوگیری از کوتاهی دامنه حرکتی و غیره میکنه. بعد از اینا هفته فرض کنیم سوم چهارم وارد شدیم دیگه، این حرکت رو با دنبل اینجوری میذارید اینجا و با دستت مچ یکم از میز زده بیرون. آفرین، همینقدر خوبه. حالا خم میکنی و راست میکنی. منتها با مهمترین قسمتش اینه که شما به دردتون توجه بکنید. درد و بایستی خیلی نکات خاصی داره مدیریت درد، نه زیاد بهش فشار بیاریم و نه زیاد ازش بترسیم، در واقع بذاریم اون ما را هدایت بکنه. ما بایستی با دردمان خودمون رو هماهنگ بکنیم و مدیریتش دست ما باشه. در واقع یه 10 تا از این ور انجام میدی، بعد 2 هفته باز میکنین 2 تا 10 تا. حالا در این حالت انجام میدین همینو و بعدش باز در این حالت انجام میدین که خیلی مؤثره. در هفته بعدش 2 هفته بعدش هر موقعی که ببینید دوستان شما اینا رو من برای خونه میدم و بنده اونجا نیستم، خودتون باید هماهنگ بکنید. بعد همین حرکات رو با این وزن انجام میدین. آفرین. مهم اینه که بدونید بافتتون آماده شده که شما اون حرکات وزن اضافه بکنید، با حرکات اضافه بکنید و بعد این حالت رو انجام میدین دوباره. عالی. خب یکی، حالا بیایم بالا، یکی از تمرین دیگه که خوبه، اینو اینجوری بگیرید و این دست رو نگه میدارید. حالا میچرخونید به داخل و بیرون. این میچسبه به اینجا، بدن صاف و این باعث میشه که این 2 تا مایچه‌ای که اینجا تقویت بشه و در واقع رو از همون خاصیت سینرژیک یا آگونیست آنتاگونیست ها که در واقع همدیگه رو ساپورت میکنن مایچه ها، این مایچه ها رو تقویت بکنیم. یه سری کارهای اینجوری که با دست انجام میدیم راحت تر انجام داده میشه. و یه تمرین دیگه هم که خیلی خوبه، همینو میگیرید اینجوری میره بالا، میچرخونید میاد پایین. آفرین. تمام اینا باعث میشه که الان علاوه بر اینکه گریپ کردین، خود اون گریپین برای خود کارپال تونل خوبه و همین این حرکت هم باز برای اون 2 تا مایچه بالای ساعد انجام میدیم که تقویت بکنه. حتی همینجوری که گفتم برای ناحیه شونه و گردن هم یه سری تمرین‌ها باعث انجام بدیم که هم باعث صاف کردن پاستچر ما میشه و همین که وقتی این عصب اینجا هم که ایریتیت شده باشه و درگیر شده باشه، ادامه عصبم خود به خود یکم اذیت میشه. در آخرم یکی 2 تا کشش انجام میدیم. همینو با وزنه رو هر چیزی میتونید با دستتون بگیرید. حالا سرتون رو خم میکنید به پایین، دست دیگر رو میاری بالای سر رو میگیری، این از این ور میکشه به پایین، اینم از این ور گردنتون رو میکشه به اون ور که خیلی کشش خوبیه. یا
3 دفعه تکرار میکنید، 3 دفعه 30 ثانیه 20 ثانیه و یا لبه میز میشینید. اما بشین اینجا لطفا. sit on the table please. face here. اوکی. خب فرض کنیم حالا این دست اینوریه، اینو اینجا فیکس میکنید، میکشید به اونور، با دست دیگه میارید و سرتون رو میگیرید. اول دست رو میکشید، بعد گردن رو میکشید که این دیگه الان تمام دستا رو کش میارید که خیلی تأثیرهای خوبی داره. یکی بعدی در همین حالت سرتون رو میچرخونید به عقب و پشت سرتون رو میگیرید، اینو میکشید، بعد این قسمت پشتی کمر رو آزاد میکنه. همه اینا رو 30 دفعه 3 دفعه 30 ثانیه تکرار میکنید. مرسی. یکی بعدی دستا روی شونه و خیلی یواش بکشید به عقب، بکشید شونه پایین بکشید و نگه دارید. آفرین. نگه میدارید که این باعث باز شدن این قسمت بالای کلاویکولا میشه که فشاری اگه احیانا اینجا هست برداشته بشه. و 10 تمرین دیگه که برای ناحیه شونه و گردن هست میتونید باز برنامه مختلف رو نگاه بکنید و تمرین بکنید. خب امیدوارم که این برنامه هم مرسی ما مورد توجه شما قرار گرفته باشه. ببینید دوستان، در کنار این تمرین‌ها 4 تا تمرین دیگه شاید در این وبسایت دیگه دیدین، در این جای دیگه دیدین. تمرینی که درد نداره رو شما انجام بدین بدون هیچ نگرانی. مهمترین نکته در رابطه با تمرین‌ها، مخصوصا وقتی که جای در گیری عصب داریم یا التهاب داریم، اینه که شما فشار بیش از حد بهش وارد نکنید. برفرض همین تمرین رو که انجام میدیم، در اولش شاید یکم کمتر باز فشار بیاریم، بعد که بهتر شد دیگه هی بیشتر میکنید و کشش رو بیشتر میکنید. با این روش ها اکثر کارپال تونل ها خوب میشن و اون فشار از روی عصب برداشته میشه و وقتی هم که خوب شد دیگه بدن خودش رو میرسونه به ریکاوری کامل و با این تمرین تقویتی میتونید بهترین نتیجه رو بگیرید. خب امیدوارم که این برنامه هم مورد توجه شما قرار گرفته باشه. خیلی ممنون بابت تمام نظرات و پیشنهادات شما. برای مشاهده سایر برنامه‌ها و تمرین‌های مختلف در رابطه با آسیب‌های مختلف بدن به وبسایت‌های ما، یوتیوب ما که روز کلینیک پرفورمنس فیزیوتراپی هست، اینستاگرام لندن فیزیوتراپی و فیسبوک و این جاهای مختلف و تلگرام مخصوصاً روز کلینیک فیزیو مراجعه بکنید و به بدن خودتون و سلامتی خودتون که نهایتاً باعث سلامتی و آرامش خونواده هم میشه کمک شایانی بکنید. خب در اینجا همه شما رو به خدا میسپارم تا برنامه بعد و هفته بعد. روز و شب خوش. خدا نگهدار.